امشب در 24 تشکیل اتاق عملیات مشترک جمهوری اسلامی و گروه‌های نیابتی ایران برای حمله به اسرائیل. همزمان وزیر دفاع اسرائیل به فرماندهان نیروی هوایی کشور گفته برای همه احتمالات از جمله عملیات تهاجمی آماده باشند. هشدار ایران به شرکت‌های هواپیمایی درباره اشکالات سیستم هوایی GPS بر فراز مرکز، غرب و شمال غرب ایران. تهران احتمالاً با ایجاد اختلال در GPS تلاش میکنه هدفگیری موشک‌های هدایت شونده اسرائیل رو دشوار کنه. نگرانی از گسترش درگیری حزب الله و اسرائیل به داخل لبنان. صدها شهروند دو تابعیتی و لبنانی در حال خروج از فرودگاه بیروتند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. در میانه گزارش‌ها از حمله قریب الوقوع جمهوری اسلامی به اسرائیل، گروه‌های نیابتی تهران از تشکیل اتاق عملیات مشترک خبر دادند. در همین حال کاخ سفید اعلام کرده جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا برای بحث درباره خاورمیانه با تیم امنیت ملیش جلسه داره. همزمان رسانه‌های اسرائیلی میگن وزیر دفاع این کشور از مراکز فرماندهی زیرزمینی نیروی هوایی اسرائیل بازدید کرد. فرماندهان دستور داده برای همه احتمالات از جمله به گفته او ورود سریع به مرحله تهاجمی آماده باشند. آمادگی‌ها در اسرائیل در حالیه که کانال 12 اسرائیل گزارش داده جمهوری اسلامی از طریق دیپلمات‌ها به کشورهای همسایه اسرائیل اطلاع داده که قصد داره به این کشور حمله کنه. خبرنگاران ما سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا و بابک اسحاقی از تل‌آویو با ماست. با بابک شروع می‌کنم. از حال و هوای اونجا بگو، آمادگی‌ها چطوره الان؟ دقایقی پیش فرداد واشنگتن پست خبر داد که دولت جو بایدن اطلاع داده که امشب یا فردا حمله جمهوری اسلامی انجام خواهد شد. پیش از این هم چند بار ضرب الاجل‌هایی این چنین را ما در اسرائیل شنیدیم، با آنکه روال عادی در اسرائیل ادامه داره و سخنگوی ارتش اسرائیل گفته که دستور خاصی از فرماندهی پشت جبهه نرسیده، اما در میان مردم میشه این تشنج را دید و اینکه آماده میشن برای اتفاقی که قراره که بیفته ولی زمان اون معلوم نیستش. شرق الاوسط میگوید که سازمان همکاری‌های اسلامی اعلام کرده که یک جلسه فوق‌العاده با حضور وزرای خارجه جمهوری اسلامی و دیگر کشورهای مسلمان قرار هستش که در روز چهارشنبه برگزار بشه تا به همین موضوع بپردازه. آیا جمهوری اسلامی منتظر میشه تا این جلسه به پایان برسه و یا از همین امشب یا فردا همانطوری که واشنگتن پست نوشته حمله را آغاز میکنه؟ معلوم نیستش. در کنار اون باید به سفر مایکل کوریلا هم فرماندهی مرکزی ارتش آمریکا سنتکام که امروز عصر وارد اسرائیل شد هم پرداخت. او با مقامات امنیتی از جمله وزیر دفاع اسرائیل دیدار کرد. درست در مقابل این سرگئی شویگو رئیس شورای امنیت روسیه هم به تهران رفت تا در همین رابطه با مقامات جمهوری اسلامی دیدار بکنه. به نظر میاد که این فراتر از یک زد و خورد منطقه‌ای مسئله‌ای هستش که جهان و دو ابرقدرت را نیز به خودش مشغول کرده و همه در این شبی که معلوم نیست که چگونه به صبح خواهد رسید منتظر هستیم که ببینیم واکنش جمهوری اسلامی چگونه خواهد بود. پیش از این تمامی مقامات جمهوری اسلامی تهدیدات بسیار سریع و جدی را نسبت به اسرائیل کرده بودند. آخرین اونها نماینده بوکان عثمانی بود که گفتش که ما کمتر از سر نتانیاهو به چیز دیگری راضی نخواهیم بود. در همین حال امانوئل مکرون با سران امارات متحده و عربستان گفتگو کرد. رئیس جمهور فرانسه پس از این دیدار گفت که من با رئیس جمهور و ولیعهد عربستان دیدار کردم و ما از همه طرف‌های درگیر می‌خواهیم که برای جلوگیری از به آتش کشیده شدن منطقه مسئولیت داشته باشند و خویشتن‌داری بکنند.
سمیرا، دیگه وضعیت الان به شکلیه که میشه گفت موضوعی نیستش که آیا حمله میکنن یا نه، فقط سوال اینه که چه زمان این حمله صورت میگیره. همینطوره فرداد. از روز چهارشنبه جامعه اطلاعاتی ایالات متحده میگفت که نشانه های کافی رو داره که بگه که این حمله حتمی خواهد بود و تلاش های دیپلماتیکی رو ایالات متحده در این روزها آغاز کرده. تلاش ها بسیار وسعت پیدا کرده، به ویژه امروز دوشنبه که خود شخص رئیس جمهور جو بایدن با پادشاه اردن تلفنی صحبت کرده. این مجموعه تلاش ها رو ایالات متحده داره انجام میده تا بتونه از همین طریق یک بازدارندگی ایجاد بکنه، یعنی وارد کردن کشورهای گروه 7 به این بازی، صحبت کردن با اونها، از خطرات افزایش تنش در منطقه گفتن، تماس‌های تلفنی مکرر با نخست وزیر قطر، با نخست وزیر عراق، با وزیر خارجه مصر، اردن که آقای بلینکن انجام داده. همه اینها ایالات متحده سعی میکنه که از این طریق جمهوری اسلامی نشون بده که در واقع به جمهوری اسلامی نشون بده که این مسئله میتونه یک بازدارندگی ایجاد بکنه. این نزدیکی ایالات متحده با این کشورها و این تماس تلفنی خود این نوع ایالات متحده فکر میکنه که یک بازدارندگی هست. گذشته از این بردن تجهیزات نظامی بیشتر به منطقه، گسیل نیروی نظامی رو هم ایالات متحده یک عامل دیگر در ایجاد بازدارندگی میدونه و امیدواره که با این اتفاقات حداقل حمله جمهوری اسلامی به اسرائیل یا حزب الله لبنان به اسرائیل حمله کوچکتری باشه که بعدتر بتونه جواب اسرائیل رو ایالات متحده جمع و جور بکنه و اجازه نده که اسرائیل یک جواب بزرگی بخواد به جمهوری اسلامی نشون بده. آقای بایدن در تماس تلفنیش با پادشاه اردن تشکر کرده از اینکه اردن همواره یک از متحدان نزدیک ایالات متحده باقی مانده و گفته که ما یک حمایت بی‌خلل برای اردن همواره داشتیم و از این به بعد هم خواهیم داشت. بین خطوط این رو اگر بخوایم فکر بکنیم شاید این هست که اردن وعده‌ای داده به ایالات متحده که بخواد در رهگیری پرتابه‌های جمهوری اسلامی، در اختیار قرار دادن حریم هوایی خودش به ایالات متحده همکاری‌هایی بکنه. اینها چیزهایی نیست که تایید شده باشه. ساعتی پیش کنفرانس خبری وزارت خارجه بود راجع به این ائتلاف از متیو میلر سوال‌های بسیاری پرسیده شد که ائتلافی که 13 آوریل شما تشکیل دادید علیه حملات پهپادی و موشکی جمهوری اسلامی، آیا الان هم تونستین این ائتلاف رو ایجاد بکنید یا نه که این همه تماس تلفنی و پیام پسخوان بین کشورهای منطقه و ایالات متحده هست که آقای میلر پاسخی نداد و گفت راجع به جزئیات این تلاش‌ها و این ائتلاف اطلاعاتی نمیتونه در اختیار رسانه‌ها قرار بده. دلیل مهمش هم انتقاد صریحی است که کشورهای عربی داشتن به اقدام اسرائیل در کشتن هنیه و این موضع ضد اسرائیلی که بعد از مرگ هنیه در تهران اتخاذ کردند. این میتونه یک از دلایلی باشه که شاید الان سخت‌تر از 13 آوریل ایالات متحده میتونه یک ائتلاف ایجاد بکنه. همزمان داریم از سمت عربستان سعودی میشنویم که گفتند که حریم هوایی خودش رو اگر که ایران بخواد ازش استفاده بکنه، از حریم هوایی عربستان سعودی برای حمله به اسرائیل، عربستان چنین اجازه رو نمیده و این ارتباطی به حمایتش از اسرائیل نداره، بلکه برمیگرده به اون مشروعیت خودش، بر اون تمامیت ارضی که عربستان سعودی بر اون حاکم هست و به همین خاطر حریم هوایی خودش رو اجازه نمیده که هیچ پرتابه‌ای بخواد به اون وارد بشه. اخبار از این دست بسیار زیاده. دقایقی پیش تصنیم داره به نقل از الجزیره و به نقل از منابع امنیتی میگه که انفجارهایی در اطراف عین الاسد شنیده شده. در چنین فضای پرتنشی هستیم. بابک هم اشاره کرد، واشنگتن پست گفته که دولت بایدن به اعضای کنگره اطلاع داده که همین دوشنبه، یعنی همین تا ساعتی دیگر، اگر زمان خاورمیانه رو داشت بهش نگاه بکنیم، چند ساعتی بیشتر نمانده که دوشنبه تمام شه اونجا یا سه شنبه حمله صورت خواهد گرفت. فضای پرتنشی از ایالات متحده همچنان در تلاش تا بتونه تلاش‌های دیپلماتیکش رو ادامه بده. آقای بایدن مهمتر از همه قرار هست که تا ساعتی دیگه با تیم امنیت ملی خودش در اتاق وضعیت سیچویشن روم دیدار بکنه. اینجا نبود، در دلور بود. یک ساعت پیش تازه نشست هواپیماش به زمین و حالا باید ببینیم که اون دیدار ازش چه جزئیات بیشتری بیرون میاد، چه کسانی خواهند بود، راجع به چه مسائلی صحبت خواهد شد. خیلی کلی گفته شده که راجع به تحولات خاورمیانه است اون جلسه، ولی حتما نکات دیگری رو احتمال میدیم که از منابع گمنام و آگاه فرداد بخواد منتشر بشه. بابک، در 13 آوریل هم در همین جا بودیم،
همه حدس‌ها بر این هستش که احتمالاً این بار واکنش ایران حتی میتونه بزرگتر باشه. یکم یه تصویری به ما بده از میزان آمادگی‌ها در تل‌آویو الان چطور هست فضای شهر؟ فرداد، پیش از این خبرها دقیقه به دقیقه میرسه. چند تا از آپدیت ها را به شما بگم. مسعود پزشکیان رئیس جمهور ایران ملاقاتش با مشاور امنیت روسیه به پایان رسید. در پایان این دیدار او گفت که اسرائیل به زودی ضربه دست ما را خواهد دید به خاطر آنچه که او جنایت خواندش. در کنار اون واشنگتن پست میگوید که 2 کشتی دیگر آمریکایی خلیج عمان را به سوی اسرائیل ترک کردند. بجز 2 ناوی که در اختیار داره، در حال حاضر در کنار اسرائیل 10 ها کشتی آمریکایی هم از اسرائیل در این راه محافظت میکنند. هواپیماهای آمریکایی و بریتانیایی هم در 2 روز گذشته بارها بر فراز اسرائیل و منطقه به پرواز در اومدن و آمادگی خودشون را در این رابطه نشون دادن. در کنار اون نیابتی های جمهوری اسلامی در عراق میگویند که 2 موشک به سوی یکی از پایگاه های آمریکایی در عین الاسد عراق پرتاب کردند. اما برگردیم به آمادگی ها در اسرائیل. همانطوری که گفتم، با آنکه خود فرماندهی پشت جبهه آمادگی خاصی را اعلام نکرده، اما بسیاری از شهروندان اسرائیلی ژنراتورهای خودشون را آماده کردند، خریدهای لازم را انجام دادن. با آنکه در خانه ها پناهگاه‌های شخصی وجود داره، اتاقی هستش که پناهگاه هست، بسیاری از پناهگاه هایی که در بیرون از خانه ها هم هست، اونها هم آماده شده. فرماندهی جبهه شمالی هم ژنرال اوری گوریان گفته که من به شما میگویم که ما بجز برنامه‌های دفاعی، برنامه‌های هجومی هم در اختیار داریم. ما برای همه اونها آماده هستیم. دیشب هم دانیل هگاری سخنگوی ارتش اسرائیل گفت که ما نه فقط در راه دفاع از مملکت، بلکه برای ضربه‌های پیشگیرانه هم آماده هستیم و هر آنچه که بخش سیاسی به ما بگوید ما آن را میتوانیم انجام دهیم. این امکان در اسرائیل در نظر گرفته شده، در رابطه با اون صحبت شده، ارتش اسرائیل اون را تمرین کرده که حتی پیش از و یا در حین حمله جمهوری اسلامی، اسرائیل و حتی ایالات متحده بتوانند ضربات پیشگیرانه ای را به جمهوری اسلامی وارد کنند. در هر صورت در حال حاضر در این شبی که ما به پایان میرسانیم، آنچه که مشخص هست این هستش که این حمله، این واکنش جمهوری اسلامی انجام خواهد شد. چه زمان و چگونه و تا چه حد این حمله میتواند بزرگ باشد، در حال حاضر هیچ کسی آن را نمیداند. فرداد. ممنونم از تو. ساعت‌های حساسی بابک اسحاقی از تل‌آویو و خبرنگار ما سمیرا قرایی از وزارت خارجه. ممنونم از هر دوی شما. خبرنگار ما مریم رحمتی از نیویورک هم به ما پیوسته. مریم، فقط موضوع ایران و اسرائیل نیست، چندین کشور دیگر هم در منطقه درگیر این نزاع احتمالی خواهند شد. در نیویورک که مقر سازمان ملل هم هست، واکنش کشورهای مختلف چه بوده؟ اینجا هم نگرانی بسیار زیاد هست، مخصوصا در مقر سازمان ملل که کشورها و اعضای شورای امنیت نگران تنش‌های بیشتر در منطقه خاورمیانه هستند و در واقع سازمان ملل هم پس از ترور اسماعیل هنیه در تهران خواستار خویشتن‌داری و تنش‌زدایی در منطقه شده. چندین بار از جمله دبیر کل سازمان ملل و اعضای مختلف شورای امنیت، از جمله اعضای دائمی که نگران هستند و بارها هشدار دادند در مورد یک جنگ تمام عیار در خاورمیانه. امروز هم با افزایش نگرانی‌ها درباره حملات اعتماری جمهوری اسلامی و گروه‌های نیابتی مورد حمایتش، والکر ترک، کمیسر عالی حقوق بشر سازمان ملل، با ابراز نگرانی از همه طرف‌ها و دولت‌های دارای نفوذ درخواست کرده که فوراً به منظور تنش‌زدایی از وضعیت بسیار متزلزل جاری وارد عمل بشن و کمک
بکنن که تنش زدایی بشه در منطقه. آقای ترک اشاره کرده که در طول 10 ماه گذشته غیر نظامیان مخصوصا زنان و کودکان درد و رنج غیر قابل تحملی رو به دلیل بمب‌ها و اسلحه ها تحمل کردن. آقای ترک تایید کرده که باید هر تلاشی صورت بگیره که منجر به فروپاشی این وضعیت و وارد شدن به ورطه‌ای که تنها عواقب وحشتناکتری رو میتونه برای غیر نظامیان به وجود بیاره جلوگیری بشه. باید بگم که دبیرکل سازمان ملل با اینکه در تعطیلات به سر میبره و دیگر مقام‌های سازمان ملل همواره و پیوسته با جمهوری اسلامی و کشورهای منطقه در تماس هستند تا بتونن در کاهش تنش‌های جاری همکاری و کمک بکنن. جمعه گذشته فرستاده سازمان ملل در امور خاورمیانه تور ونسلاند گفته که او در گفتگوهای بحرانی با طرف‌های مربوطه و کشورهای عضو در منطقه از جمله لبنان، مصر و قطر برای حمایت از کاهش تنش‌های منطقه‌ای شرکت کرده در این جلسات و داره تلاش میکنه که از سوی سازمان ملل نقش مهمی رو بازی بکنه برای در واقع پایین آوردن این سطح از تنش‌هایی که در حال حاضر وجود داره. مخصوصا در مورد خط آبی بسیار اعضای سازمان ملل نگران هستند و اینکه دبیرکل سازمان ملل در مورد تنش‌هایی که قبل از ترور اهنی هم وجود داشت هشدار داده بود و حالا هم بسیار نگران هستند از اینکه این حملات از سوی حزب الله لبنان از مرز لبنان و خطوط آبی صورت بگیره و همچنین در مورد اسرائیل با اینکه روابط میان سازمان ملل و اسرائیل بسیار پرتشنج هست، باز هم سازمان ملل تلاش میکنه که از اون سمت هم به اسرائیل فشار بیاره و صحبت بکنه تا این تنش ها رو بتونن کنترل بکنن. فرداد ممنونم از تو. مریم رحمتی، خبرنگار ما در نیویورک. با افزایش احتمال اقدام تلافی‌جویانه علیه اسرائیل، ایران با هشدار به شرکت‌های هواپیمایی بین‌المللی خواسته مراقب اختلال‌های ناوبری باشند. تایمز اسرائیل هم گفته ایران به شرکت‌های هواپیمایی در مورد اختلال در GPS در سراسر کشور هشدار داده. گزارش میگه گرچه مشخص نیست چه کسی ممکنه پشت سر این اختلالات باشه، اما گاهی اوقات از این اختلال‌ها برای ایجاد سردرگمی در هدفگیری موشک‌های هدایت شونده استفاده میشه. شرکت فرودگاه‌ها و ناوبری ایران با رد این خبر گفته هیچ هشدار پروازی درباره محدودیت‌های پروازی و یا توصیه برای تغییر مسیر پروازی اعلام نشده. بعضی شرکت‌های هوایی هم پروازهاشون به تهران، تل‌آویو و بیروت رو به تعلیق درآوردن. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ماست. آقای ندیمی، خود این هشدار نوتم یا هشدار به هوانوردی رو نگاه کردم، به نظر میسه تایمز اسرائیل یکم شاید زیادتر داره توصیف میکنه از آن چیزی که این هشدار اصلی هست، ولی مقامات ایرانی به شرکت‌های هواپیمایی گفتند که مراقب اختلالات GPS یا ناوبری بین‌المللی باشن و اگر اختلالی دیدن اون رو به برج مراقبت تهران اطلاع بدن. چه فکر میکنید دلیلش هست؟ آیا طرف ایرانی داره اختلال ایجاد میکنه؟ آیا نگرانند که طرف اسرائیلی اختلال ایجاد بکنه یا چه بازیگر دیگری میتونه چنین کاری بکنه؟ معمولا پارازیت هایی که روی GPS داده میشه به صورت محلی انجام میگیره و مثلا یک کشور دیگه امکان نداره که این اختلالات رو در GPS یک کشور دیگه ایجاد بکنه. معمولا از محیط نزدیک به مسیر پروازی این کار انجام میگیره یا فاصله به نسبت کم از اون. یه نمونه خیلی مشهورش هم مسیر پروازی شمال به جنوب عراق هستش، معروف به UM688 که تقریبا موازی مرز ایران پرواز میکنه و معروف هستش به خصوص قسمت شمال شرقی این مسیر پروازی معروف هستش به اینکه بسیار اختلالات GPS در اونجا زیاد اتفاق میفته. معمولا در شرایط جنگی وقتی که انتظار میره که دشمن از حمله هوایی استفاده بکنه و سلاح‌های که با GPS هدایت میشن به کار ببره، معمولا کشوری که دفاع میکنه با ایجاد اختلالات GPS سعی میکنه که جلوی هدایت اون اسلحه بمب‌های هدایت شونده با GPS رو به اهدافشون بگیره و اونا رو از مسیر خودشون منحرف بکنه. احتمالش هست که ایران اگر برنامه‌ریزی کرده که حمله‌ای به اسرائیل انجام بده، انتظار داره در مقابلش اسرائیل به اهدافی در داخل خاک ایران حمله هوایی بکنه، از بمب‌های
جی پی اس استفاده بکنه، بنابراین با ایجاد اختلال در جی پی اس سعی بکنه که در این زمینه به نوعی پیش دستی انجام بده. یا اگر فکر میکنه که هواپیماهای دشمن ممکن یا درون های دشمن در آسمان ایران فعالیت بکنن و از جی پی اس استفاده بکنن برای ناوبریشون، این کار باعث بشه که اونا به هدفشون نتونن برسن. البته ایجاد اختلال روی جی پی اس هم دو روش معمول هستش. یکی پارازیت جی پی اس هست که به طور کامل استفاده از جی پی اس رو مختل میکنه. شما دستگاه حتی تلفن ها جی پی اسشون کار نمیکنه، موقعیتشون رو نشون نمیدن. یا اینکه یک روش دیگه هست که پیچیده تر هست، به اصطلاح اسپوفینگ میگن، که اونا هم اون سیگنال های اصلی جی پی اس رو از کار میندازه و یک سیگنال قوی تری رو برای گیرنده‌های جی پی اس میفرسته که موقعیتی کاملا متفاوت با موقعیت واقعی رو روی گیرنده نشون میده که در مواردی میتونه بسیار خطرناک باشه و فقط هم منحصر به جی پی اس نیست. یعنی در موارد بسیاری خلبان‌ها گزارش دادن که همین در روی ایران برای نمونه که سیستم‌های ناوبری دیگرشون هم دچار اختلال شده، وی او آر دی امیشون دچار اختلال شده، ساعت یو تی اس شون که اون ساعت بین‌المللی هوانوردی رو نشون میده دچار اختلال شده و در نتیجه اینقدر اینا خلبان گیج شده که مجبور شده از کنترل ترافیک هوایی تهران بپرسه که مسیرش به کدوم بره و باید به کدوم بر پرواز بکنه. آقای ندیمی، در 13 آوریل 25 فروردین وقتی دفعه اول ایران شروع کرد به حمله به اسرائیل، هشدارهای هوایی صادر کردن، نوتم صادر کردن، کریدورهای هوایی دست کم در نقاط غربی ایران، آسمان عراق و اردن خالی بود. الان ولی تصویر رو نگاه میکنید به نظر میرسه که پروازها کم و بیش به طور عادی داره انجام میشه. به خصوص خطوط هوایی امارات و اتحاد همه پروازاشون رو دارن از اروپا به امارات از طریق آسمان ایران انجام میدن. چقدر محتمل میدونید واقعا که در ساعت‌های پیش رو شاهد یک درگیری باشیم و مقامات هوانوردی ایران چنین هشدارهایی رو ندن به شرکت‌های هواپیمایی؟ آیا اصلا چنین چیزی رو میشه متصور شد که مثلا از ایران دوباره صدها موشک پرتاب بشه بدونی که هشداری بدن به خطوط هوایی؟ بله، هم در پرسش اولیتون هم شما پرسیدین که این نوتام چی میتونه بگه. این نوتامو سازمان هواپیمای کشوری رو منتشر میکنه که هشدار بده به خلبانا که اختلالاتی در جی پی اس میتونه وجود داشته باشه و مراقب این اختلالات باشین. این دلیل نمیشه که این هماهنگی بین هواپیمای کشوری ایران و مراجع نظامی که این پارازیت ها رو تولید میکنن وجود داشته باشه و احتمالاً از پیش این اخطار رو میخواد هواپیمای کشوری به هواپیماهای بین‌المللی بده که این احتمال وجود داره. در صورت لزوم شما با ما تماس بگیرید تا ما مسیرتون رو هدایت بکنیم. بله، همونطور که اشاره کردیم پروازها انجام میگیره. من میبینم پروازهای امارات بسیار متعدد هم اکنون داره از کریدور شمال به جنوب ایران انجام میگیره. قطر هم از کریدور موازی همون کریدور عراق نزدیک مرز ایران انجام میگیره. به نظر میرسه که اخطار مشخصی به خلبان‌ها داده نشده. هم با وجود اینکه یک سری از پروازهای دیپارچر فرودگاه تهران دچار تأخیرهای قابل توجهی شده. در لیست بورد دیپارچر نگاه بکنین بعضی‌ها تا 9 ساعت 10 ساعت هم قرار شده که پروازاشون تأخیر داشته باشه، ولی پروازهای عبوری ظاهرا مشکلی ندارن. ولی همونطور که اشاره کردین این دلیل نمیشه که موشک‌های ایران و سپاه پاسداران از در میان این پروازهای متعدد عبوری به سمت اهدافشون در غرب پرتاب نشن. در گذشته هم این اتفاق افتاده و این احتمال کاملا وجود داره که دوباره هم بیفته، به خاطر اینکه نمیخوان از عامل غافلگیری صرف نظر کنن. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن. همزمان با تدارکات برای مقابله با حمله احتمالی جمهوری اسلامی به اسرائیل، مایکل کوریلا، فرمانده سنتکام، با رئیس ستاد ارتش اسرائیل در خاک کشور دیدار کرده. در همین حال آکسیوس به نقل از یک مقام آمریکایی میگه فرمانده سنتکام که شنبه به خاورمیانه سفر کرده به دنبال بسیج کردن دوباره ائتلافیه که دفعه پیش از اسرائیل مقابل حمله ایران دفاع کرد. در تهران حسین سلامی، فرمانده سپاه پاسداران، گفته وقتی اسرائیل پاسخ محکمی دریافت کرد میفهمه که اشتباه کرده. وقتی پاسخ محکمی دریافت کنند میفهمند که اشتباه کردند
مدام اشتباه در محاسبه میکنند. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین الملل و سیاست خارجی از ویرجینیا، و منعشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم با ما هستند. خانم برادوست، خیلی تهدیدات مقامات جمهوری اسلامی پررنگتر و پرسر و صداتر هست این بار در مقایسه با 25 فروردین. چه تصور میکنید؟ چه نوع احتمال، چه نوع واکنشی را از سمت ایران محتمل میبینید؟ ببینید، من تصوری که بعد از این حمله رو دارم به نظر من خطرناکتر هست، چون که خب میدونیم جمهوری اسلامی سعی خواهد کرد حمله انجام بده که بازدارندگی ایجاد کنه، بازدارندگی که در حمله اول در ماه آپریل صورت نگرفت، بازدارندگی که جمهوری اسلامی تصورشو میکرد بعد از اون حمله بیش از 300 پهپاد موشک به طرف خاک اسرائیل مستقیما از خاک ایران میتونه اسرائیل رو از این که بخواد عملیاتی دوباره علیه ایران انجام بده منصرف کنه. ولی دیدیم نه تنها منصرف نکرد، بلکه در داخل خاک ایران یکی از مهمترین رهبران حماس رو کشت. و چیزی که من برای بعد از این حمله در نظر میگیرم، خب جمهوری اسلامی اگر بیاد با این تبلیغاتی که کرده، با این اگه بیاد چیزی که انتظار داریم، یعنی یک حمله بین جمهوری اسلامی و گروه‌های میلیشیایی از هر طرف حمله کنه و اگر این حمله هم بازدارندگی ایجاد نکنه، به نظر من اینجا جمهوری اسلامی به طرف بمب اتم خواهد رفت. این دلیلی که من به نظر من این خطرناکه و اگر به طرف چنین سیاستی بره و چنین بازدارندگی رو نتونه این دفعه ایجاد کنه، اینجاست که به نظر من موضوع رو خطرناکتر هم خواهد کرد. ولی چیزی که الان در منطقه هست، من خیلی میشنویم که خب این یک جنگ با افکار عمومیه، یه جنگیه که جمهوری اسلامی فعلا شروع کرده، همین الان هم داره به اسرائیل ضرر میرسه. به نظر من برعکس، این یک جنگ روانی نیست. این چیزی که الان ایجاد کرده یک بینش جمعی داره ایجاد میکنه برای منطقه خاورمیانه. مردمی که ممکنه در روز اول بعد از شنیدن کشته شدن هنیه میخواستن که انتقامی گرفته بشه، ولی با طولانی شدن این انتقام و با این موضوعاتی که داره مطرح میشه، با تمام بسته شدن پروازها، با سقوط اقتصادی که داره صورت میگیره، ترس این که تمام منطقه رو در بر خواهد گرفت، چنین جنگی به نظر من افکار عمومی رو داره به اون طرف میبره که لزومی نداره که چنین جنگی شروع بشه، چنین انتقامی صورت بگیره. برای همین هم از من موافقی نیستم که این جنگ روانی شروع شده و به نفع جمهوری اسلامی است و به ضرر اسرائیل است، بلکه داره این منطقه رو اون طرف میبره که این جنگ شروع نشه. و از طرف آمریکا هم چیزی که الان ما شاهدش هستیم و چنین موقعیت حساس و ترسناک که در خاورمیانه شاهد هستیم، به نظر من این اشتباه و ضعفیه که در کاخ سفید دیدیم که امروز ما رو به این مرحله رسونده که احتمال جنگ رو بالا میبینیم در خاورمیانه. آقای امیر، فکر میکنید ایران، اسرائیل، طرفای غربی اصلا تصویر روشنی دارند که مرحله بعدی بعد از واکنش ایران چه شکلی خواهد بود، یا واقعا داریم پا در مسیری میذاریم که آیندهش نامشخصه؟ تصور میکنم که تصویری که وجود داره هنوز بسیار نامعلومه و این رو حتی در مورد خود حکومت ایران هم میشه گفت که هنوز تصمیمات قاطعی رو نگرفتن، از خیلی چیزها میترسن، در مورد خیلی چیزها تردید دارن که توانی داشته باشن. معلوم نیست که هماهنگی با گروه‌های نیابتی تا چه حد میتونه عملی باشه و اجرا بشه طبق تریزی که انجام بدن. هنوز مشخص نیست و نمیشه پیش بینی کرد که حزب الله لبنان چه واکنشی نشان خواهد داد. این پرسش کلیدی هست. ما الان درست 4 سال از انفجار بزرگ در بندر بیروت میگذره و در این جریان خسارات و تلفات جانی شدیدی به مردم لبنان وارد آمد و پرسش در این است که آیا حزب الله وارد یک مرحله ماجراجویانه بسیار خطرناک خواهد شد که زیان تلفاتی و خسارات مالی سنگینی به لبنان وارد خواهد کرد یا نه. آیا این گروه‌های نیابتی، یعنی کتایب حزب الله عراق، نمیدونم حزب الله لبنان، حوثی‌های یمن، نیروهایی که در سوریه مستقر هستند، اینها واقعا میتونن به صورت هماهنگ اقدام بکنن یا نه؟ مسئله این که آیا اسرائیل ممکنه به حمله پیشگیرانه دست بزنه، به نظر من
در این مرحله بسیار بعید می‌نماد. فرصت کافی نداریم که من دلایلم رو بگم، ولی یکی از دلایل این است که ایالات متحده بسیار فشار میاره که جنگ توسعه پیدا نکنه و اگر حکومت ایران ضربه‌ای وارد میکنه، این ضربه ببینیم ابعادش چی هست و اون موقع تصمیم بگیریم که چه خواهیم کرد. از این نظر من تصور نمی کنم که اسرائیل به ابتکار خودش بیاد و به یک حمله پیشگیرانه دست بزنه، ولی اسرائیلی ها آماده هستن که نه فقط جی پی اس ایران رو به کلی مختل بکنن، بلکه وسایل و تدابیر الکترونی بسیار پیشرفته ای دارن که میتونه فضای الکترونی رو در ایران چنان تغییر بده که موشک‌های رژیم ایران ره رو گم بکنن و یا امکاناتی داده بشه که هواپیماهای اسرائیلی بیاین و عملیاتی رو انجام بدن. الان اسرائیل 50 فروند هواپیمای F-35 داره، یک قدرت هولناک رادارگریزه، میتونه مقدار زیادی بمب حمل بکنه. بمب‌های سنگرشکن را ایالات متحده در اختیار اسرائیل قرار داده، ولی در همون حال ما میبینیم که در شورای امنیت ملی ایالات متحده امشب تشکیل جلسه میده و عقیده به واشنگتن بر این است که اسرائیل عملیات پیشگیرانه انجام نده، مواظب باشه که جنگ گسترش پیدا نکنه. ایالات متحده خواهان دخالت گسترده تر در جنگ نیست، کشورهای منطقه هم این رو نمیخوان و اسرائیل هم نمیخواهد که بار دیگر هدف نکوهش و محکومیت جهانی قرار بگیره. خانم برادوست، زمان قابل توجهی از حمله از کشته شدن هنیه گذشته و هنوز فقط تهدید هست که از سمت تهران میشنویم. در این حال فشارهای بین‌المللی هم بسیار زیاد هست در پایتخت‌های غربی، در پایتخت‌های منطقه‌ای، تماس‌های تلفنی، همه دارن سعی میکنن که شرایط رو آروم بکنن. آیا اصلا میبینید احتمال این رو که ایران بخواد یک قدم عقب بره؟ احتمالش سخت عقب بره، ولی برای اینکه حمله پیشگیرانه، من یک موضوع اینجا طرح کنم. به نظر من اطلاعاتی که اسرائیل داره و اسرائیل خوب نشون داده در تمام عملیاتی که انجام داده، دسترسی داره به دقیق ترین اطلاعاتی که جمهوری اسلامی در جلسات خودش مطرح کرده. ما زمانی شاهد حملات زودتر یا حملات بازدارنده اسرائیل خواهیم بود که اسرائیل مطمئن بشه حمله که جمهوری اسلامی خواهد کرد حمله ویران کننده‌ای برای اسرائیل خواهد بود. بر طبق این تحلیل اگه بدونیم که اگر اسرائیل فعلا این حمله رو شروع نکرده، نشون میده که جمهوری اسلامی حمله‌ای که میخواد انجام بده حمله‌ای نیست که تاثیر آنچنانی رو اسرائیل داشته باشه. پس برای این باید منتظر بود جمهوری اسلامی برای همین من میگم خب بعد از این که بخواد شبه نظامی ها هم استفاده کنه و خودش از خاک ایران هم حمله رو شروع کنه و بعد از اون بازدارندگی درست نشه، اینجا موقعیتی که جمهوری اسلامی هر دو تا کارتش رو از دست میده. کارتی که بازدارندگی درست کرده بوده تا الان به خیال خودش که جلوی حملات اسرائیل خواهد گرفت، کارت گروه‌های شبه نظامی، کارت موشک و پهپادهایی که داشته و به علم داشتن چنین فن و یا تکنولوژی نظامی همیشه بالیده و فکر کرده که این بازدارندگی ایجاد میکنه. وقتی این دوتا رو از دست بده، طرح سومش بمب اتم خواهد بود. برای همینم هست به نظر من بر حسب اون اطلاعاتی که هست جمهوری اسلامی حمله خواهد کرد، ولی در چه سطحی خواهد بود اسرائیل با دانستن این اطلاعات داره خودش آماده میکنه و حمله پیشگیرانه اسرائیل در سوریه رو ما شاهدش هستیم. سوریه روز اولم که حملات اسرائیل شروع شد، برای اینکه شنیدیم خب داره جابجایی تسلیحات صورت میگیره بین گروه‌های مورد حمایت ایران، حزب الله در سوریه، اونجا حملات رو ادامه داده و داره ادامه میده که اونجا جلوی هر جبهه‌ای رو که قوی بشه علیه اسرائیل میگیره. یعنی با دانستن اطلاعات داره عمل میکنه، نه اینکه اسرائیل منتظره که چگونه جمهوری اسلامی بمب بر سر تل‌آویو بندازه. ممنونم از هر دوی شما. شکریا برادوست، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از ویرجینیا، و منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم. همکار مرضی حسینی در گفتگو با دیوید پترویس، فرمانده سابق ارتش آمریکا در خاورمیانه و رئیس پیشین CIA، نظر او را درباره حمله قریب الوقوع جمهوری اسلامی پرسیده.
به نظر من اونها باید به چند دلیل واکنش بسیار روشنی نشون بدن. اول اینکه این ضربه بزرگی به غرور ایرانه که چنین فرد بلندپایه‌ای در کشورشون حضور داشته. این یک شکست بزرگ اطلاعاتی و امنیتی محسوب میشه. بنابراین اونها مجبور به واکنشن. اما فکر نمی کنم ایران بخواد وارد یک جنگ مستقیم با اسرائیل بشه و حزب الله هم تمایلی به این کار نداره. همونطور که به پاسخ اسرائیل به کشتار وحشتناک حدود 12 بازیکن فوتبال نوجوانان از جامعه دروزی در بلندی‌های جولان واکنش نشون داد. اون حمله به حزب الله نسبت داده شد. اسرائیل طبیعتاً پاسخ داد و فرمانده نظامی حزب الله رو که هدفی بسیار مهم بود از بین برد. بنابراین حزب الله نوعی واکنش خواهد داشت. اما در هیچ کدوم از این موارد فکر نمی کنم ایران یا حزب الله بخواد وارد درگیری بزرگی با اسرائیل بشن. صادقانه بگم فکر نمی کنم اسرائیل هم بخواد وارد یک جنگ تمام عیار با حزب الله یا ایران بشه، چرا که خسارت به اسرائیل با توجه به تعداد موشک‌ها، پهپادها و راکت‌هایی که حزب الله در اختیار داره بسیار قابل توجهه. حتی سیستم دفاع هوایی و موشکی پیشرفته و چند لایه اسرائیل حتی با پشتیبانی آمریکا که در جریان حملات مستقیم ایران به خاک اسرائیل با حدود 350 موشک بالستیک، کروز و پهپاد بسیار مؤثر عمل کرد، نمیتونه به طور کامل از اسرائیل محافظت کنه. فکر نمی‌کنم اونها بخوان با یکدیگه درگیر بشن، زیرا خسارت به هر دو طرف بسیار زیاد میشه. به یاد داشته باشید که خساراتی که اسرائیل در جنگ 2006 به جنوب لبنان و زیرساخت‌های حزب الله وارد کرد، با گذشت زمان مدام مورد ارزیابی قرار گرفت و مشخص شد که بسیار بیشتر از اون که در ابتدا تصور میشد بوده. در اون زمان وقتی من از عراق به فرماندهی مرکزی منتقل شدم، حدود سالهای 2009 و 2010 ارزیابی مجددی از اون که در سال 2006 رخ داد انجام دادیم. ارزیابی اولیه این بود که نیروی هوایی اسرائیل کمتر از اون که اعلام کرده خسارت تحمیل کرد، اما بعداً مشخص شد که اونها خسارت بسیار بیشتری از اون که در ابتدا ارزیابی کرده بودیم وارد کردند. بخشی از مشکل این بود که حزب الله واقعاً در تلاش برای بازسازی تمام زیرساخت‌های آسیب دیده بوده. وقتی سالها بعد پس از فرماندهی در افغانستان مدیر سازمان سیا شدم، ارزیابی دیگه‌ای انجام دادم و به این نتیجه رسیدیم که خسارت حتی از اون هم بیشتر بوده. حالا اوضاع متفاوته. اسرائیل میتونه خسارت بیشتری به حزب الله وارد کنه، اما متقابلا حزب الله هم میتونه خسارت بیشتری به اسرائیل وارد کنه. میتونه دوباره سیستم های دفاع موشکی رو از کار بندازه. به یاد داشته باشید که توان این سیستم ها هرگز نامحدود نیست و اگر تعداد کافی موشک در یک زمان پرتاب بشه، این سیستم ها میتونن اشباع بشن. در این صورت اسرائیل باید اولویت بندی کنه و اولویت احتمالاً و ناگزیر باید زیرساخت‌های نظامی باشه تا بتونن به پاسخگویی ادامه بدن. بعد اون زیرساخت‌های حیاتی و در نهایت مراکز جمعیتی، هرچند که تعیین این اولویت‌ها بسیار دشوار و دردناک خواهد بود. بنابراین فکر می‌کنم اسرائیل قطعاً می‌خواد حزب الله رو به شمال رودخانه لیتانی عقب برونه تا اونها را از دامنه شهرک‌های اسرائیلی در بخش شمالی کشور خارج بکنه، جایی که حداقل 60,000 اسرائیلی به دلیل تهدید حزب الله به ویژه راکت‌های کوتاه‌برد 107 و 122 میلیمتری آواره شدند. این شبیه کاریه که ما در نیمه دوم عملیات در بغداد انجام دادیم، زمانی که با شبه نظامیان شیعه مورد حمایت ایران می‌جنگیدیم و به شدت با راکت‌های 107 میلیمتری در منطقه سبز مورد هدف قرار گرفتیم. حدود 12 تا 15 شلیک از 15 راکت در هر بار در طول روز انجام می‌شد. این تقریباً غیرقابل زندگیه. تصاویر خبرنگار ایران اینترنشنال از فرودگاه رفیق حریری بیروت نشون میده برخی خطوط هوایی پروازهاشون رو به لبنان به دلیل نگرانی‌های امنیتی به حالت تعلیق درآوردن. شماری از کشورها هم از شهروندانشون خواستن هر چه سریعتر لبنان رو ترک بکنن. تا به حال آمریکا، استرالیا، کانادا و چندین کشور اروپایی از شهروندانشون خواستن لبنان رو ترک و تا حد امکان از سفر به منطقه خودداری کنن. کامران متین، استاد روابط بین‌الملل در دانشگاه ساسکس از برایتون با ما. متین، خیلی الان میشنوم که دارن میگن فارغ از این که چقدر درگیری بین ایران و اسرائیل به خود ایران بکشه، شاید بیشتر از اون احتمال اینکه پای لبنان کشیده بشه خیلی بالاست. بله این درست است، چون میدونید که این دور اخیر تنش‌ها با کشته شدن فؤاد شکری که از فرماندهان عالی رتبه، شاید عالی ترین فرمانده حزب الله در بیروت آغاز شد و بعد چند ساعت بعد از اون بود که اسماعیل هنیه در تهران کشته شد. در نتیجه به همون اندازه که جمهوری اسلامی خودش رو مجبور میبینه در حال حاضر که پاسخ بده تا اون اعتبارش رو در میان هم دشمنانش و هم همپیمانانش دوباره به دست بیاره و از اون مهمتر بازدارندگی رو که فکر میکنه اسرائیل مدام داره نقض میکنه احیا بکنه، حزب الله هم به همون ترتیب
نیاز داره که این قواعد بازی رو که به نظر اونها با حمله به بیروت شکسته شده دوباره احیا بکنن. به این دلیل اونها هم مجبور هستن پاسخ بدن. با توجه به اینکه نیروهای حزب الله طبیعتاً خیلی نزدیک هستن، در جوار مرز اسرائیل هستن، هم حملات احتمالی حزب الله مشکل‌تر خواهد بود دفعش از سوی اسرائیل، چون میتونن از موشک‌های کوتاه‌برد یا حتی توپخانه استفاده بکنن که خب خیلی سخت است برای سیستم‌های دفاع هوایی موشکی اسرائیل که همه اینها رو رصد بکنه. ولی در این حال همین تجربه جنگ 2006 که در سگمنت قبلیتون بهش اشاره شد به حزب الله این رو یادآوری میکنه که ویرانی که یک جنگ بزرگتر یا تمام عیار با اسرائیل میتونه به همراه داشته باشه شاید غیر قابل تحمل باشه برای جامعه لبنان و پایگاه اجتماعی خود حزب الله رو هم دچار مشکل بکنه. در نتیجه من فکر میکنم هم جمهوری اسلامی و هم حزب الله در مقابل یک معمایی هستن که راه حل خاصی یا مطلوبی براش ندارن. اون همین هست که چطور بازدارندگی رو احیا بکنن بدون اینکه این پاسخی که میدن منجر به یک جنگ بزرگتری بشه که در اون حالت بازنده اصلیش اونها خواهند بود، چون امکانات نظامی اسرائیل به اضافه حمایتی که آمریکا از اسرائیل خواهد کرد، میدونید که قدرت ویرانگری رو به این دو منطقه خواهد آورد، به لبنان و ایران، که تحملش برای هر دو طرف خیلی خیلی مشکل خواهد بود. ولی برای جمهوری اسلامی هم واقعا اگر بخواد در واکنش به کشته شدن اسماعیل هنیه در تهران ضربه معناداری به اسرائیل بزنه، باید از کشورهای همسایه اسرائیل از جمله لبنان استفاده بکنه. اینطور نیست؟ وگرنه فاصله نزدیک 2000 کیلومتری ایران و اسرائیل فرصت کافی رو برای پدافندهای مختلف به اسرائیلی‌ها میده. میدونید بعد از کشته شدن اسماعیل هنیه اخباری که منتشر میشد از نوع واکنش ایران این بود که واکنش در واقع چند مرحله‌ای نخواهد بود، یعنی مثلا اول ایران بعد حزب الله، بلکه هماهنگ خواهد بود، یعنی همزمان هم حزب الله هم ایران هم حوثی‌های یمن همزمان حمله بکنن به اسرائیل. به لحاظ صرف نظامی که البته من تخصصی درش ندارم، این احتمال اینکه همه موشک‌ها یا پرتابه‌ها رصد بشن رو خب طبیعتاً کمتر میکنه، ولی در این حال ریسک صدمات انسانی به غیر نظامیان اسرائیلی رو بالاتر میبره. یعنی دقیقاً اون آستانه‌ای که اسرائیل به نوعی تعریف کرده برای پاسخ متقابل شدید رو در اون حالت ما میتونیم شاهد باشیم. از این لحاظ همچنان که عرض کردم برای جمهوری اسلامی و حزب الله مشکل اینه که چطوری پاسخ بدن که اسرائیل دوباره از این حملاتی که انجام داده انجام نده، ولی در این حال این پاسخ هم طوری باشه که اسرائیل رو وادار به یک پاسخ حتی شدیدتر که آمریکا رو به میان بکشه پاش رو اجتناب بکنن و این مشکلی هست که واقعا فکر نمی‌کنم جمهوری اسلامی راه حل خاصی براش داشته باشه، چون اصولا مبنا همون این هست که ایران از یک جنگ رو در رو با آمریکا و اسرائیل به شدت هراسناک است، نه فقط به دلیل اینکه به لحاظ نظامی قابل برد نیست همچین جنگی و زیرساخت‌های نظامی و اقتصادی ایران نابود خواهد شد، ولی به دلیل اینکه در این حال به دلیل این که همچین جنگی میتونه زمینه یک تغییر داخلی رو فراهم بکنه. در تاریخ مدرن جهان اغلب انقلابات متعاقب جنگ رخ دادن، هم در فرانسه در 1789 به دنبال جنگ انگلیس و فرانسه، در 1917 روسیه بعد از در جریان جنگ جهانی اول و همچنین در چین. از این لحاظ من فکر کنم هراس جمهوری اسلامی به همون اندازه که از قدرت نظامی آمریکا و اسرائیل هست، به همون اندازه هم از این هست که شکنندگی بیرونیش در داخل امکان این رو برای مردم فراهم بکنه که اعتراضات رو از سر بگیرن و در واقع به لحاظ سیاسی در داخل ایران دچار یک فروریزی بشه، نه فقط به لحاظ نظامی از بیرون. ممنونم از شما کامران متین، استاد روابط بین‌الملل در دانشگاه ساسکس از برایتون با ما. و به این ترتیب میرسیم به پایان این بخش از برنامه 24. برنامه را با تصاویری زنده از اورشلیم به پایان میبریم.